درسته. سلام. چطورید؟ چاکری. این چیه؟ این کمپرس باد شیائومیه. شما گفتی ماشین باد نداره لاستیکاش؟ بله. من دارم آوردم لاستیک باد بزنم. اینجوری باد میزنه؟ آره. خب اول که این چسبو باز میکنی، دوم که درشو باز میکنی. بلندتر صحبت کنید. دوم درشو کاش میکروفون می آوردی. دیگه ما خودمونی داریم میگیریم. اینو باز میکن. این کمپرس باده. درست. اوکی. یه سری سری داده که حالا من این اضافه بستم زد باز کنم. بیا اینجا. بیا. خب ببین این، ببین این میخوره سر این. خب یه تست بکنیم اول. تست کن. ببین ما الان میخوایم اینجا میاره، نگاه کن. توپ، دوچرخه، موتور، ماشین. اوکی، به بار داره و به پی اس آی. اینو که نگه داریم میره رو پی اس آی، رو 36 و میگیم رو 32 میخواد. اوکی، اول صداش گوش کن. حالا اینو باز میکنیم، اینو میزنیم، این داره با خالی میزنیم با خالی. 28 وایسا کم شد باد. یه لحظه وایسا، آلپاقو در میاریم. این چی کم شد باد؟ یعنی چون درست تو جاش نذاشته بودیم. خب تو این دیوانه است. شوی کردیم توی کم شده. اینو حالا این صدای خالی شدنش داره میاد مکانیک. خب میدونم نباید بیاد، خاطر همین میکنم. نظرت تو کاری نکنی بریم یه جای دیگه که کارشون اینه؟ صدا میاد الان؟ حالا ادامه بده. الان با میزنیم باز. هم شد. بازم هم شد که نه من 28 الان 28 بود شد 27 بعد شد 28. آره الان ما بشه 29. نه چه 29 بدبختی. 29 بدبختی. الان باید بشه 30. دوربین این ور رو نگاه میکنی چپ میافتی. خیلی احمقی، جدی میگم ها. خب ندارم دستامو نگاه. همین الان همون اومده بودم 31. دوربین رو قاطی میکنی؟ آره نه میخوای من رو نگاه کنی ببین. من که بعد به 32 برسه بعد خودش قطع کنه. خودش قطع کرد. صندلی بازم گرفت. دیدی خودش نشد. چه باحال. خب قالپاقو که میخواد جا بزنی و دوستان بلد نیستن. قالپاق یه دونه جای شافت لک اینجوری داره. یه چیزی وا کردی اون کو اونو نمیخوای ببندی؟ بعد قالپاقو ببند. خب اینو میندازی سمت این شافت لک، میندازی اینجا. این یه دونه لگت یه مشت اما این شافت لک هم ذره کار با ماشین سخته، خاطر اینکه ذره بیرحمی میخواد. مثلا این لگت رو هیچی دلش نمیاد ذره رو بزنی دیگه. ببین این شد یه لاستیک. بیا همه لاستیکا رو قرار این کار کنی؟ تنظیمات بزنیم عزیزم. 50,000 تومان من باید شما پول بگیرم باید این. من چون دوست دارم چون دوست دارم 49 تومن میگیرم. رود نشد بگی چون دوربین بود. دوست دارم باید 70 بدی. چرا؟ چون تو دوستم داری بهت پول بیشتر بدن؟ تو پول داری من بی پول. نگاه کن دستا، این یه دستای آدم بی پوله. نه تو بی این دست آدم زحمت کشه. این دست یه آدم بیچاره. نه بیچاره هیچ موقع. یعنی هر کی اینجوری دستش بیچاره است. نه تو داری من افتخار میگی. نه
زحمت کش دارم. الان که داری افتخار میکنی یه قالکاق داری چیز میکنی؟ من دارم افتخار میکنم که مثل آدمای زحمت کش دارم برای ماشین شما زحمت. خب الان همه اینا رو گفتی که دستمزد بگیری؟ خب دستمزد اون پوله. میشه همیشه همینقدر زحمت کش باشی؟ پول میدی؟ نه من مرد زحمت کش خیلی دوست دارم. اگه پول میدی چشم. با دستای سیاه بیای خونه. چرا بزنم به دکاتون؟ نه با گم شما بر. یه دونه بزنم. نه تفریح جدید پیدا کرده. آقا هزینه کردم من عزیزم. برو دوچرخه اون بچه رو بود بده. پول میدی؟ مال من نیست که برو همسایه همونه. تو داری میگی بودم تو که دست به خیری کارهای خیر میکنی. خدایا من تو زندگیم خیلی خیر کردم خیلی ندیدم. ولی همه پشت با خنجر منو زدن. مطمئنی؟ ازم چیزی دیگه شما دیدی از پشت برای دیگه ماما کردم. اینجوری 31 الان میشه 32. زوم کن ببینم 32 نگاه قد میشه الان. چه ذوقی میکنه. تکنولوژیا خب راستش یه سوال ازت داشتم. موقع کار نمیتونم صحبت کنم. سوال داشتم. بپرس عزیزم شما مواد مصرف میکنید؟ من؟ بله. برای چی فکر کردی؟ نه یهو برام سوال پیش اومد. آخه شما تمام صفات یک فرد شیشه‌ای رو دارید. شیشه‌ای رو دارید. دارا هستید. خواستم از زبان خودتون میشنوم. نظرت من مواد مصرف کنم. پس چرا مثل شیشه‌ای ها میمونی عزیزم؟ چرا؟ نمیدونم. مگه شیشه‌ای ها چیکار میکنن؟ کارای تو رو. اوه چقدر کم بود این باده. 23 بود. بچه‌ها 23. یه رو طول میکشه باد بزنه. بریم فردا بیان. خدایی میگم شیشه‌ای بعد میگی نه نیستم. اوه. این دستای آدم زحمت کشه. قربونت برم. شاکرتی. تو مرد من به خاطر تو قله قافم فتح میکنم. لاستیک که سهله. بده شیش. گنده میگو. گنده میبوسی. مثلا کنی دکتر بهرام. اینجا چیزم داره. اینا دستای منه. این دستای کارگری منه. کارگری. بله. یعنی همه ولاگ میگیرن، ولاگاشون کلی اتفاقات جالب میفته، ما نشستیم داریم لاستیک پات میزنیم. لاستیک فروش. خب اونا همه میبینن، اینا رو کسی نمیبینه عزیزم. خب چرا باید یه چیزی بگیریم که ویو نخوره؟ لحظه وایسا پاس کنم. اولا که ما دوست داریم از هر چیزی که واقعیه براتون ویدیو بگیریم. بچه این اتفاقی که داره میافته. آقا همه مسخره‌مون میکنن. همین ما میتونیم ولاگ بگیریم بریم غذا بخوریم عزیزم. من از اونا میگیرم باشه ولی همش از اونا نباید بگیریم. چیزای واقعا من دوست دارم از بنزین زدن که مزخرفه، ولی از هر چیزی مثلا ماشین میریم تعمیر باشه بودو عزیزم. دیر شد. باورم نمیشه 9 دقیقه و 23 ثانیه است داری لاستیک باری. الان 9 دقیقه چقدر شد؟ 33 ثانیه که دارم گم. بچه اگه صداشو نمیشنوید میگه من 9 دقیقه و 40 ثانیه است دارم. انشالله که صدای تو هم نشنوم. بچه اگه نشنیدید سپه گفت من 9 دقیقه و 50 ثانیه است که دارم. الان دیگه همه شنیدن. او داغ کرد. وای ترچید. به خدا دست منم داغ کرد. بسه
عزیزم ماک باز لاستیکا باید بزنیم نه 26 درجه بود الان میشه 32 قد بکن تو حلقم یاد بگیرم نکن SOS خط کرد دیدی این سر هر لاستیک داره همین ذوقو میکنه. دوست دارم کل ماشین‌ها تو پارکینگ به بال بزنم در راه خدا 1000 تومان به من گفت بیا لاستیک آخر باید بزن ولی خدا وکیلی هیچ کی مثل من دنبال تکنولوژی نیست همیشه هر چیزی تو دنیا اومده یا خریدم تست کردم این تیپونا یا هیچکی هم اندازه من خنگ نیست که بده روی ماشینش تست کنی همین. عزیزم دارم لاستیکاتو باد میزنم از من نکجا یا ابوالفضل این هم کمه. این 23 به دوستان داخل منزل نشون بده دوستان داخل منزل این 23 بود خاک تو سر نگهدارنده ماشین خاک بر سر راننده ماشین خاک بر سر دارنده ماشین بزن تو سرت. آره ارتفاع اینجوری چجوریه ببین الان تو چجوری منو میبینی من دقیقا هم اینجوری تو باشم میبینم خیلی بامزه ای تو خیلی بامزه. این دستای یه کارگره باشه عزیزم این پشت دسته یه کارگره باشه این اون یکی دست یه کارگره چیه داری زحمت میکشی؟ زحمت در راه فردا با تکنولوژی که گرفتی میری سر چهارراه وای میستی هر لاستیک 10,000 تومن میگیری. بچه ها دارن یوتیوب رو رفت فیلتر میکنن شاید باهاتون نشاد همین کارو بکنیم باید پول رو بردن بعد میگید این اسکل نیست. ببینید بقیه بلاگرها پشت صحنه دارن ما ریدیم. همین باحاله من اینجوری من خودم اگه می‌خواستم یه بلاگر رو ببینم دوست داشتم این کارو بکنم. آره بچه‌ها بلاگری که کفتری نشسته رو زمین داره لاستیک باد میزنه. لاستیک فروش خانم روغن فرض کنم من انام نمیدم ما قرار گری بعد انام نمیدم نه من انام نمیدم انام میگیرم حالا ببینم چجوری میگیری. این کف دست منه خالی بیا این عکس بکشم ننم این شناسنامه زنه. بله چقدر شده؟ 28 بچه به خدا دیوونه است. به ابوالفضل این آدم دیوونه است. ولی دیوونه ای ما حالا بزن صدا نمیاد ولی دیوونه ای ما واقعا میتونستیم بریم بادی 10 تومن بدیم باد بزنه ولی اون موقع چجوری از تکنولوژی استفاده میکردیم ممنونه انقدر نمیخندیدیم ادامه بده. بچه داره با نوره بازی میکنه عشق میکنه به خدا این دیوونه است بس صدا در میاره هر از گاهی بهش شک میکنن. این عکس ننم دستام یخ دستام خنک شد یخ زدم ها کنه ها کن گوشی ها نکن من ها کن تحمل کن آخراشه داغ شده نتره که نمیتره که میسوزه چند بار میشه ازش استفاده کرد؟ کارچیه من مثلا 4 بار روز کار تناسلی دیدم من ببین 14 دقیقه و 22 ثانیه دارم که این ویدیو طولانی شده و هیچ محتوایی هم نداره این ویدیو به جز سپر و لاستیک. تامنیلش شاید سپر باشه و لاستیک. تامنیلش یه لاستیک میذارم این قرار کسو اینو چرا پس واسه چی حافظه منو پر کردی؟ بچه ها من ویدیو رو قطع میکنم از سپر عکس بگیرم براتون. چیکارش کنه؟ بچه ها راستی بیا نور بدم نگاه کن این چند تا سری داره خب یه دونه برای توپه بذار روی یک دیوونه برای توپه یه دونش برای لاستیکه یه دونش برای رابطه این به اینه برای سر اینه یه دونه
چیزم اینجا داره بازم. خب دیگه نشون نمیدم، حوصله ندارم، خسته شدم، دستم. خسته نباشید، خدا نگهدار. خداحافظ.